بود و روزگاری بود. چمنزار سبزی بود. چمنزاری پر از پرنده‌های سپید، پر از گلای سرخ و پر از پروانه‌هایی که بالاشون به قشنگی این چمنزار بود. توی این چمنزار روی علف‌های سبز زیر یک قارچ سپید کرم شبتاب کوچولویی زندگی می‌کرد. هر روز صبح وقتی آفتاب از بالای تبریزیا در می اومد، پرنده‌های سپید به آسمون آبی می پریدند. پروانه‌ها قطره‌های شبنمو به جام گلها و روی ساقه نرم علف‌ها می ریختند. و هر روز بعد از غروب آفتاب، پرنده‌ها، پروانه‌ها، گلها و گیاها دور نور کرم شبتاب کوچولو حلقه می زدن و به قصه های توتی سبز چمنزار گوش می دادن. هنوز قصه توتی سبز تموم نشده بود که همشون به خواب می رفتن. تنها کرم شبتاب بود که بیدار می موند و ستاره های پیرو که در آسمون لمیده بودن و ستاره های جوونو که این طرف و اون طرف می دویدن تماشا می کرد. کرم شبتاب دلش میخواست جای پرنده ها باشه، بتونه بخوابه و خواب قصه های توتی سبز رو ببینه. ولی شبتاب کوچولو از نور سبز خودش خوابش نمی برد. هرچند که کرم شبتاب به نور سبزش می نازید، اما دلش میخواست یه لحظه خاموش بشه و بخوابه. شبی از شبها که پرنده ها دور نور شبتاب جمع شده بودند، توتی سبز چمنزار قصه شاهزاده‌ای رو گفت که برای شکستن طلسم خوشبختی راه کوه و بیابون رو در پیش میگیره و به سراغ جادوگری میره. اما هنوز قصه توتی سبز تموم نشده بود که همه پرنده ها و پروانه ها خواب بودن. کرم شبتاب کوچولو به خودش گفت شاید منم بتونم توی جای دور به کمک جادوگر طلسم بیخوابیمو بشکنم. کرم شبتاب قارچ سپیدش رو با علف‌های نرم پوشوند تا سرمای شب اذیتش نکنه. بعد از میون علف‌ها به طرفی که خورشید صبح‌ها طلوع می‌کرد به راه افتاد. شبتاب کوچولو رفت و رفت و رفت تا شب شد. به بیشه‌ای رسید پر از علف‌های بلند. شبتاب کوچولو روی شاخه درختی چشمش به پرنده‌ای افتاد که تا اون موقع نظیرش رو ندیده بود. کرم شبتاب از ساقه علفی بالا رفت و گفت سلام جادوگر. پرنده اطرافش رو نگاه کرد و گفت جادوگر کیه؟ کی بود سلام کرد؟ من سلام کردم. من کرم شبتابم.
اینجا وایسادم روی این علف سبز جلوی روی تو. پرنده نگاهی به اون انداخت. سلام، من مرغ شباهنگم. تو چه نور قشنگی داری. پس تو جادوگر نیستی؟ حیف شد. جادوگر همه راستا رو میدونه. من دارم میرم پیش جادوگر تا ازش بپرسم چرا شبا بی خواب میمونم. مرغ شباهنگ روی بوته‌ای پرید و گفت منم از آهنگم نمیخوابم. شبا باید بیدار باشم. هی بگم حق. روزا دنیا خیلی شلوغه. هیچکی به آهنگ حق مرغ گوش نمیکنه. تو اگه به جادوگر رسیدی ازش بپرس مرغ شباهنگ چرا شبا از آهنگش بی خواب میمونه. کرم شبتاب از مرغ شباهنگ و از علفزار دور شد. رفت تا شب شد. در دشتی سبز به گل قشنگ عجیبی رسید که تا اون موقع نظیرشو ندیده بود. به خودش گفت نکنه این همون جادوگری باشه که توتی تو قصهش تعریف میکرد.